خب به انتهای رج رسیدم. میخوام رج 31 رو شروع بکنم. پس میام اینجا یه تک زنجیره میزنم. این قسمتی بود که یکی کرده بودیم. میام به این شکل میگیرم، یک پای کوتاه یه تک زنجیره، میام روی بعدی هم باز به صورت نیمه و این دوتا یکی میشه. حالا میام این دوتای بعدی رو میبافم و حالا داخل این 4 تا زنجیره 4 تا پایه بلند میبافم. 2 3 و 4. دوباره میام حالا این سمت میام 2 تا پایه بلند برجسته رو میبافم، 2 تای آخر یکی میشه. پس به این شکل میگیرم به صورت نیمه، بعدی هم به این شکل میگیرم به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. حالا 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام داخل این وی دوباره به همین شکل میبافم. 1 2 3 دوباره پایه بلند به این حالت و دوباره 1 2 3 تا زنجیره. دوباره میرسم به این قسمت یکی شدن، میام به این شکل میگیرم، بعدی رو هم باز به صورت نیمه میگیرم و بعد یکی میکنم. دوباره میام 2 تا پای بلند برجسته رو میبافم. حالا میام روی این 4 تا زنجیره 4 تا پایه بلند میبافم. 2 3 و 4. حالا میام روی این 2 تای اول به صورت پای بلند برجسته از جلو 2 تا میبافم، 2 تای بعد به این حالت میگیرم و یکی میکنم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام توی این فضای 3 زنجیره یک پای بلند، 1 2 3 زنجیره و دوباره یک پایه بلند. ببینید کار به این شکل میشه. دوباره میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم و ادامه کار. پس تا انتهای رج 31 ما به این شکل میبافیم. به انتهای رج رسیدم، 3 تا زنجیرم رو میزنم و میام به این قسمت بستم رو روی این یکی شدنه میزنم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت رو به این شکل میگیرم در رج 32 و یه تک زنجیره، 2 تا نمیزنم. میام این قسمت رو هم میگیرم، با هم یکی میکنم. حالا میام روی این پایه یک پایه بلند برجسته، روی این 4 تا روی اولی هم یک پایه بلند برجسته میبافم. یعنی این که یکی شد، این به این شکل یکیه و 1 2 تا این قسمت بافته شد. حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، این 2 تا رو رها میکنم، میام روی این قسمت این پای بلند به این شکل میگیرم، پای بلند برجسته میبافم. میام رو بعدی هم به همین شکل پای بلند برجسته. پس از بین این 4 تا اولی به اینجا ملحق میشه، دومی آخری هم به این قسمت. حالا میام به این شکل میگیرم، 2 تای آخر به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت 7 تا پایه بلند میبافم داخل این وی. ببینید 7 تا پای بلند رو بافتم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام روی بعدی، روی این یکی شدن رو میگیرم به صورت نیمه، روی بعدی هم به صورت نیمه و دوباره یکی. حالا میام این پای بلند برجسته از جلو رو میبافم، یک دونه هم از این 4 تا پایه اولی رو. حالا 2 تا زنجیره میزنم، این 2 تا پایه رو رها میکنم، میام روی این پایه آخر، یک پای بلند برجسته. حالا روی این پای بلند برجسته یکی دیگه. دوباره میام روی این 2 تا به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام روی این 3 تا زنجیره وی، 7 تا پایه بلند میبافم. بعد از بافت 7 تا پایه بلند دوباره 3 زنجیره و میرسم به این قسمت و ببینید کار به این شکل در میاد.
به انتهای رج 32 رسیدم. 3 تا زنجیره رو زدم، میام به این قسمت یکی شدن بستم رو میزنم. میخوام رج 33 رو شروع بکنم، میام یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت به این شکل میگیرم، یک پایه کوتاه و یک زنجیره میزنم. چون میخوام با این پایه یکی بکنم پس یک زنجیره. دوباره میام به این شکل پایه میگیرم و یکی میکنم. پایه بعد رو به صورت تکی میبافم. داخل این فضای 3 زنجیره 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام این قسمت یک پایه، میام اینجا دوباره به صورت نیمه و یکی میکنم. 3 تا زنجیره میزنم، 2 دور نخ روی قلاب. به این اولین رج، یعنی این قسمت رج قبلمون کار ندارم، میام اینجا روی ویمون، میام به این شکل میگیرم، اولی رو یه بار میبافم. میخوام این پایه دوبلم یه مرحله بلندتر بشه. حالا میام داخل این پایه های بلند از پشت میگیرم و بک میبافم. دوباره میگیرم از پشت میبافم پای بلند برجسته و یه تک زنجیره. دوباره پای بلند برجسته از پشت یک زنجیره. به این شکل میبافم. تک زنجیره و بعد به این شکل میام دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام روی این قسمت وی دو رج قبل به این شکل میگیرم و اول 2 دور، اولی رو یه دور میبافم، بعد به این شکل بافتم رو انجام میدم. میام 3 تا زنجیره میزنم، میرم سراغ بعد. دوباره به این شکل اولی رو به صورت نیمه، دومی به صورت نیمه و بعد یکی. میام پای بلند برجسته رو میبافم یه دونه رو، میام داخل این فضا 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام این قسمت روی پای بلند برجسته یه دونه میبافم. دوباره میام اینجا روی این 2 تا رو به صورت نیمه میگیرم و یکی میکنم. ببینید کار رو. 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت دوباره 2 دور نخ، میام روی، ببینید اینجا نه این وی، به این شکل میگیرم یه مرحله بیشتر میبافم. میام حالا از پشت پای بلند برجسته تک زنجیره، دوباره پای بلند تک زنجیره، پای بلند تک زنجیره، به این ترتیب ادامه پیدا میکنه. بعد از این باف 2 دور نخ، میام روی این وی یه مرحله به این شکل. دوباره میام 3 تا زنجیره و ادامه کار. پس تا انتهای رج به همین شکل بافته میشه. در رج 34 ببینید بعد از بافت 3 زنجیره میایم به این قسمت یکی شدن، بستم رو میزنم، میام یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت به این شکل میگیرم و یه تک زنجیره، چون دوباره میخوام کم کنم. پس باز دوباره میام بعدی رو به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. حالا میام روی این 2 تا پای بلند، 2 تا پای بلنده برجسته تکی روی هر کدوم میزنم. دوباره میرسم این قسمت به صورت نیمه، به صورت نیمه و بعد یکی. در واقع پایه های ما میرسه به 1 2 3 4 تا. میام اینجا، میام 3 تا زنجیره میزنم، روی این پایه دوب میام یک پایه بلند برجسته از جلو میزنم.
حالا این قسمت ما یه فاصله داریم و بعد میایم روی تک زنجیره ها. پس میام اینجا یک پایه کوتاه، دو زنجیره. میرم روی بعدی، یک پایه کوتاه، دو زنجیره. و همیشه تو فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه، دو زنجیره. دوباره یک پایه کوتاه، دو زنجیره. یک پایه کوتاه، دو زنجیره. یک پایه کوتاه. نخم رو بس کنم. خب ببینید من بافت رو انجام دادم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. این قسمتی که فاصله است، تک زنجیر نزده بودیم، من یک پایه کوتاه زدم. حالا میام این قسمت روی پایه 2 یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم. باز میام این قسمت، میام اولی به صورت نیمه، دومی به صورت نیمه و بعد یکی. حالا میام روی پایه های بلند یک پایه بلند برجسته میبافم. باز میرسم به این دوتا به این شکل به صورت نیمه و بعد یکی. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت پایه بلند برجسته. دوباره میام ما بین این فاصله یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره. دوباره میرم یک پایه کوتاه، دو زنجیره، یک پایه کوتاه، دو زنجیره تو فضاهای تک زنجیره، دو زنجیره، یک پایه کوتاه، دو زنجیره، یک پایه کوتاه، دو زنجیره و میام این قسمت یک پایه کوتاه. دوباره میام اینجا پایه بلند برجسته. 1 2 3 تا زنجیره میزنم و دوباره ادامه کار و کار به این شکل در میاد. به انتهای رج 34 رسیدم. میخوام 35 رو شروع کنم. بستم رو به این بال سر یکی شدن زدم. میام یه تک زنجیره میزنم. میام این قسمت رو میگیرم یک پایه کوتاه و یه تک زنجیره معادل یک پایه برجسته نیمه. میام رو بعدی دوباره به این شکل و یکی میکنم. میام رو دوتای بعد پای بلند برجسته ای که این دوتا داشتیم، دوتا یکی میکنم. 3 تا زنجیره میزنم. میام توی این فضاهای اول میام این پای بلند برجسته رو این قسمت رو میبافم. حالا میام روی فضاهای دو زنجیره یک پای کوتاه، دوباره دو زنجیره. میرم روی بعدی یک پای کوتاه، دو زنجیره. بعدی یک پای کوتاه، دو زنجیره. بعدی یک پای کوتاه، دو زنجیره. یک پای کوتاه، دو زنجیره. یک پایه کوتاه، دو زنجیره و یک پایه کوتاه. ببینید الان شد 1 2 3 4 5 6 7 پایه کوتاه. دوباره میام این قسمت پای بلند برجسته و میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. میرسم به این قسمت. میام این قسمت یکی شدن به صورت نیمه، بعدی پای بلند بعدی به صورت نیمه و بعد یکی. دوباره میام پای بلند بعدی به صورت نیمه و این قسمت هم به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. ببینید کار رو. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت پای بلند برجستم رو میبافم. دوباره میام توی این فضاهای دو زنجیره یک پای کوتاه، دو زنجیره، یک پای کوتاه، دو زنجیره. 7 پای کوتاه باید به این شکل داخل این فضاهای دو زنجیره بزنم. دو زنجیره. بعدی دوباره دو زنجیره. و این قسمت هم دو زنجیره. دوباره میام اینجا پای بلند برجسته رو میبافم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم و میام این قسمت تا انتها به همین شکل ادامه پیدا میکنه. به انتهای رج رسیدم. 3 تا زنجیره رو میزنم. میام به این قسمت یکی شدن بستم رو میزنم. میام حالا یه تک زنجیره میزنم. همینجا میام این یکی شدن رو میگیرم و یک پایه بلند برجسته میبافم. این پایه کوتاه رو
1 2. دوباره همینجا یه پای بلند برجسته دیگه میبافم، یعنی میکنمش 2 تا. روی این یکی شدن هم به همیشه 1 پای بلند برجسته، 2 پای بلند برجسته. پس این رجه 36. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام اینجا پای بلند برجسته رو از جلو میبافم. دوباره روی این فضاهای 2 زنجیره، 1 پای کوتاه، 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 2 زنجیره و 1 پای کوتاه. الان پای کوتاه ما میشه 1 2 3 4 5 6 تا. فضای 2 زنجیرمون 1 2 3 4 5 تا. دوباره میام اینجا پای بلند برجستم رو میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، میام روی این یکی شدن اولی 2 تا پای بلند برجسته میبافم، 1 و 2. روی بعدی هم به همین شکل، 1 و 2. 3 تا زنجیره میزنم، میام حالا این قسمت 1 پای کوتاه، 2 زنجیره، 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 1 پای کوتاه، 2 تا زنجیره، 1 پای کوتاه و حالا اینجا پای بلند برجستم رو میبافم. دوباره 3 تا زنجیره و ادامه کار. پس به این شکل ادامه میدم. خب به انتهای رجه 36 رسیدم. بعد از زدن 3 تا زنجیره میام به این قسمت روی زنجیره دوم 1 بست میزنم. برای رجه 37 یه تک زنجیره میزنم. دوباره میام این قسمت 1 پای کوتاه و 2 زنجیره معادل 1 پای بلند برجسته. میام رو بعدی هم به همین شکل. حالا 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت 1 پای بلند، رو بعدی هم 1 پای بلند برجسته. به این شکل 3 تا زنجیره، میام این قسمت پای بلند برجستم رو میبافم، میام اینجا 1 پای کوتاه، دوباره 2 زنجیره، 1 پای کوتاه، 2 زنجیره، 1 پای کوتاه، 2 زنجیره، 1 پای کوتاه، 2 زنجیره و 1 پای کوتاه. اینجا در واقع میشه 1 2 3 4 5 تا پای کوتاه. فضای 2 زنجیرمون میشه 4 تا. میام اینجا پای بلند برجستم رو میبافم، دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت 1 پای بلند برجسته، 2 پای بلند برجسته، 2 زنجیره و 1 پای بلند برجسته، رو بعدی هم 1 پای بلند برجسته. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پای بلند برجستم رو میبافم، دوباره میام اینجا 1 پای کوتاه، دوباره 2 زنجیره و به همین ترتیب ادامه میدم. در رجه 38 من میام دوباره 1 تک زنجیره، میام این قسمت پای بلند برجسته میخوام ببافم و 2 زنجیره. دوباره میام داخل بعدی به همین شکل 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پای بلند برجسته اول، پای بلند برجسته دوم رو میبافم، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم. پس دیگه اینجا به جای 2 زنجیره 3 زنجیره زدم. دوباره میام اینجا پای بلند برجستم رو میبافم، دوباره میام تو این فضاهای 2 زنجیره، 1 پای کوتاه، 2 زنجیره، دوباره 1 پای کوتاه، 2 زنجیره، 1 پای کوتاه، 2 زنجیره، 1 پای کوتاه و میام این قسمت پای بلند برجستم رو میبافم، میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره ادامه 1 پای بلند برجسته،
2 پای بلند برجسته، 3 تا زنجیره و دوباره 1 پای بلند برجسته و 2 پای بلند برجسته، دوباره 3 تا زنجیره، دوباره میام اینجا پای بلند برجسته، دوباره پای کوتاه 2 زنجیره، پای کوتاه 2 زنجیره، پای کوتاه 2 زنجیره، پای کوتاه و اینجا پای بلند برجسته. الان ببینیم چند تا پای کوتاه شد. 1 2 3 4 تا و 1 2 3 تا هم از این 2 زنجیره ها. در درجه 39 میام این قسمت بستم رو میزنم. حالا میام یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام همینجا 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره، میرم روی بعدی، دوباره به همین شکل پای بلند برجسته. حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، میام توی این فضای 3 زنجیره 1 پایه بلند میبافم، دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پای بلند برجسته اول، پای بلند برجسته دوم، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پای بلند برجسته اول رو میبافم. حالا میام اینجا روی این 2 زنجیره 1 پایه، دوباره 2 زنجیره، 2 پایه، 2 زنجیره، 3 پایه کوتاه، دوباره میام اینجا پای بلند برجسته، دوباره میام 3 تا زنجیره، میام این قسمت 1 پای بلند برجسته، 2 پایه، 1 2 زنجیره، میام توی این فضای 3 زنجیره 1 پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره، میام اینجا پای بلند برجسته اول، پای بلند برجسته دوم، دوباره 3 تا زنجیره، میام اینجا پای بلند برجسته، دوباره میام اینجا 1 پای کوتاه، 2 زنجیره، 1 پای کوتاه، 2 زنجیره و در انتهای کار 1 پای کوتاه، دوباره میام این قسمت پای بلند برجسته، دوباره 3 تا زنجیره و ادامه کار و کار به این شکل در میاد. خب در درجه 40 من 2 تا پای بلند برجستم رو میزنم، دوباره میام 3 تا زنجیره این بار، روی این پایه بلند تکیمون رو 3 تا میبافم، پس 1 پایه بلند، 2 پایه بلند و 3 پایه بلند. یک، دو، 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام 2 تا پای بلند برجستم رو میبافم، دوباره 1، 2، 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پای بلند برجستم رو میبافم، دوباره میام توی این فضای 2 زنجیره 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 2 تا پایه کوتاه شد و 2 زنجیره وسط، دوباره میام اینجا پای بلند برجستم رو به این شکل میبافم، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پای بلند اول، پای بلند دوم، دوباره میام 3 تا زنجیره، میام این قسمت 1 پایه بلند، 2 پایه بلند و 3 پایه بلند، میام 3 تا زنجیره میزنم، 1، 2 و 3 و دوباره میام 2 تا پای بلند برجستم رو میبافم، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام اینجا پای بلند برجسته، دوباره اینجا 1 پایه کوتاه، 1، 2 تا زنجیره، دوباره میام اینجا 1 پایه کوتاه، دوباره 1 پای بلند برجسته، دوباره 1، 2، 3 و تا انتها به همین شکل ادامه پیدا میکنه و کار ما به این شکل در میاد. خب در درجه 41
دوباره من این قسمت پای بلنده برجستم رو میبافم. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی پای اول یک پای بلند برجسته میبافم، روی دومی هم یک پای بلند برجسته میبافم و حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، این قسمت رو وسط رو بی میبافم، دوباره یک پای بلند برجسته، میام این قسمت یک پای بلند برجسته دیگه هم میبافم به این شکل. 3 تا زنجیره میزنم، 2 بسته، دوباره میام 2 تا پای بلند برجستم رو میبافم، 1 و 2. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پای بلند برجسته اول دیگه روی این پایه 2 تا زنجیره یک پایه کوتاه میزنم، دوباره اینجا میام یک پای بلند برجسته، 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه بلند، 2 پایه بلند، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میرسم این فضا یک پایه بلند، روی وسطی هم یک پایه بلند، حالا 2 تا زنجیره و دوباره همین روی پایه وسط یک پایه بلند، دوباره میام رو پایه بعدی یک پایه بلند دیگه میبافم. ببینید کار رو، 3 تا زنجیره میزنم، دوباره اینجا یک پایه بلند برجسته، رو بعدی هم یک پایه بلند برجسته، 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه بلند، میام این وسط یک پایه کوتاه و دوباره یک پایه بلند و 3 زنجیره و تا انتها من به همین شکل بافتم رو ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم. حالا میام رج 42 رو شروع میکنم. همینجا میام یه تک زنجیره، دوباره یک پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته، میرم روی بعدی هم به همین شکل پای بلند برجستم رو میبافم. حالا 4 تا زنجیره میزنم، میام 2 تا پای بلند برجسته رو میبافم، میام توی این فضای 2 زنجیره 7 تا پای بلند میبافم، 1 2 3 4 5 6 و 7. میام این قسمت پای بلندم رو برجسته رو 2 تا رو میبافم به این شکل. 4 تا زنجیره میزنم، 2 3 4، میام این قسمت پای بلند برجستم رو میبافم. این فاصله رو 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میرم این قسمت. پس به این شکل اتصال میدم با 2 تا زنجیره. به اینجا دیگه من کاری ندارم. دوباره میام 2 تا پای بلند برجستم رو میبافم، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت 2 تا پایه بلند، میام داخل این فضای 2 زنجیره و 7 تا پایه بلند میبافم، 2 3 4 5 6 و 7. دوباره میام روی این 2 تا پای بلند برجسته و میبافم. حالا 4 تا زنجیره، میام 2 تا پای بلند برجسته بعدی، به این شکل. دوباره این قسمت رو فقط 2 تا زنجیره و میزنم و میام اینجا 2 تا پای بلند برجستم رو میبافم به این شکل تا انتهای رج میبافم. در رج
این پایان 42 بود. حالا در رج 43 من میام تک زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه کوتاه و یه تک زنجیره. باید ما این 4 تا رو با هم یکی کنیم، منتها چون در ابتدای کار هستیم پس اول من میام این 2 تا رو با هم یکی میکنم و بعد برمیگردم انتهای کار این قسمت رو هم با هم یکی میکنم. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت، میام روی 2 تای اول به این حالت میگیرم، به صورت نیمه پای بلند برجسته میبافم و یکی میکنم. 2 تا زنجیره میزنم. ببینید میام روی اولی، سومی، پنجمی و هفتمی پاپکورن میبافم. پس میام روی اولی به این شکل میگیرم، به صورت برجسته 4 تا پای بلند میبافم، 2 3 و 4. میام از اینجا به این شکل میگیرم و عبورش میدم. 2 تا زنجیره میزنم، پایه دوم رو رها میکنم، میام روی سومی. دوباره شروع میکنم به زدن پایه های بلند برجسته به اندازه 4 تا. 3 و 4. 1 2 3 4. میام از این قسمت میگیرم به این شکل و عبورش میرم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، دوباره این یه دونه رها میرم داخل بعدی. 1 2 3 و 4. میام از اینجا میگیرم و به این شکل عبورش میدم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، یه دونه پای رها، میام روی آخری. دوباره 4 تا پای بلند برجسته، 3 و 4. دوباره میام این قسمت به این شکل میگیرم و یکی میکنم. 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میرسم این قسمت، 2 تا پای بلند برجسته رو به این شکل به صورت نیمه میبافم و بعد یکی میکنم. کار رو ببینید. 3 تا زنجیره میزنم. گفتم این 4 تا باید یکی بشه، پس پایه اول به صورت نیمه، پایه دوم دوباره به صورت نیمه، پایه سوم دوباره به صورت نیمه، پایه چهارم به صورت نیمه و حالا همه رو با هم یکی میکنم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت، پایه اول نیمه، دوم نیمه و بعد یکی. 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میام روی اولی پاپکورن، 4 تا پای بلند برجسته میبافم، 3 و 4. 2 تا زنجیره میزنم، بافت رو ادامه میدم. خب ببینید من به این شکل ادامه دادم، 4 تا پاپکورن شد. 2 تا زنجیره آخر رو میزنم، میام اینجا پای بلنده های برجسته رو به صورت نیمه و بعد یکی. 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت، پایه اول به صورت نیمه، پایه دوم به صورت نیمه، پایه سوم به صورت نیمه، پایه چهارم به صورت نیمه و بعد همه رو با هم یکی میکنم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم و ادامه کار و کار به این شکل در میاد. به انتهای رج 43 دارم میرسم. اینجا 3 تا زنجیره رو میزنم. گفتم در انتهای کار این قسمت رو یکی شدن رو با هم انجام میدیم به این شکل و بعد میام به این قسمت یکی شدن میگیرم و بعد همه رو با هم یکی میکنم. میخوام رج 44 رو شروع کنم. رج 44 از این قسمت فضایی 3 زنجیره شروع میشه. پس میام اینجا یک بس میزنم،
3 تا زنجیر معادل 1 پایه بلند. اینجا میخوام 4 تا پایه بلند ببافم. پس 2 تا، 3 تا و 4 تا. میام روی این فضای 2 زنجیره 1 2 تا 3 پایه بلند میبافم. این قسمت هم 1 2 تا 3 تا پایه بلند. این قسمت وسط کار میشه. میام پس روی فضای 2 زنجیره اول 3 تا پایه بلند، 2 و 3. میرم روی بعدی، دوباره 3 تا پایه بلند، 2 و 3. میرسم این قسمت وسط، میام اینجا 1 پایه بلند، وی میبافم 2 زنجیره و 1 پایه بلند. دوباره میام این قسمت 1 2 3 تا پایه بلند میبافم. روی بعدی هم 3 تا پایه بلند. روی این قسمت 3 زنجیره 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4. الان این گل ما 4 تا این قسمت، 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 تا پایه بلند روی این گل ما تشکیل شد و این قسمت وسط 2 زنجیره. پس دوباره میام روی گل بعدی. ببینید حالا این قسمت رو در نظر میگیرم. میام 4 تا پایه بلند روی این فضای 3 زنجیره 1 2 3 و 4. میام روی این فضای 2 زنجیره 1 2 3. میام روی این قسمت دوباره 1 2 3. میرسم این وسط، وی میبافم 1 پایه بلند 2 زنجیره و 1 پایه بلند. دوباره میام این قسمت 3 تا پایه بلند. دوباره میام اینجا 3 تا پایه بلند و این قسمت 4 تا روی فضای 3 زنجیره. به این شکل. پس به این حالت تا انتها میبافم. به انتهای رج 44 رسیدم. 4 تا پای بلندم رو زدم. میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. در رج 45 این اولی و آخری بافته نمیشه. پس این اولی بافته نشه، میام روی دومی. 1 بست میزنم، 1 تک زنجیره، میرم از پشت، پایه رو میگیرم به این شکل میارم بیرون چون میخوام و 1 تک زنجیره. پایه های متوسط ساده از پشت ببافم. الان این یکی، میام اینجا 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. ببینید این ویمو. حالا توی این فضای 2 زنجیره 1 پایه متوسط، 2 تا زنجیره و دوباره 1 پایه متوسط میبافم. دوباره شروع میکنم از اینجا 10 تا پایه متوسط از پشت میبافم. 1 2 3 تا 10 تا. خب ببینید کار به این شکل میشه. 10 تا رو بافتم. گفتم بهتون که آخری و اولی بافته نمیشه. پس این 2 تا رو رها میکنم.
دوباره میام روی دومی و 10 تا پایه متوسط یا ساده میبافم. به این شکل بافت رو انجام میدم و دوباره که رسیدم این قسمت در واقع اینجا میشه 10 تا، اینجا دوباره پایه ساده، 2 تا زنجیر پایه ساده، دوباره اینجا 10 تا، دوباره انتها و اول گل بعدی بافته نمیشه. دوباره ادامه کار. به انتهای رج 45 رسیدم. میام به این قسمت تک زنجیره به این شکل میگیرم، یک بست میزنم. رو پایه اول کاری ندارم، روی پایه دوم هم کاری ندارم. میام روی پایه سوم یک بست میزنم، پس 2 پایه رو کاری ندارم. میام روی پایه سوم. میخوام پایه بلند برجسته از پشت ببافم، پس میام یه تک زنجیره میزنم، میام همینجا به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل یک پایه بلند برجستم میشه. و اینکه یه تک زنجیرم میزنم برای فاصله. من الان اینجا این پایه رو بافتم، پایه سوم، پایه بعدی نبافته، میرم داخل بعدی به این شکل میگیرم و پایه بلند برجسته میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام یک پایه رها، پایه بعدی میام به این شکل میگیرم و پایه بلند برجستم رو میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، این پایه رها، میرم داخل پایه بعدی و یک پایه بلند برجسته میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، این پایه رها، میرسم به این قسمت وی، پس میام اینجا هم یک پایه بلند برجستم رو میبافم و یک تک زنجیره. میرم داخل این قسمت وی، یک پایه متوسط یا ساده، 2 تا زنجیره در واقع ویم رو تشکیل میدم و یک پایه متوسط. دوباره یه تک زنجیره میزنم. الان ببینید اینجا ما چند تا پایه تا این قسمت وی بافتیم؟ 1 2 3 4 5 تا. میام از همین قسمت وی دوباره میگیرم، یک پایه بلند برجسته میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، یک پایه رها، میرم داخل پایه بعدی، پایه بلند برجسته، یه تک زنجیره، دوباره یه پایه رها، میرم داخل پایه بعدی و پایه بلند برجسته. دوباره یه تک زنجیره میزنم، یه پایه رها، میرم پایه بعدی، پایه بلند برجسته. تک زنجیره میزنم، دوباره پایه رها، میرم پایه بعدی، پایه بلند برجستم رو میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، این یه دونه که رها بشه میرسم به این آخری. ببینید تا اینجا هم من دوباره 1 2 3 4 5 تا بافتم، پس 5 تا این سمت شد، 5 تا این سمت شد، این قسمت هم که ویمون. به این آخر که رسیدم، پایه آخر با پایه اول اون سمت باید به صورت نیمه ببافم و یکی کنم. پس به این شکل میگیرم، به این حالت این سمت رو هم میگیرم و بعد یکی میکنم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، این پایه رها، میرم داخل پایه بعدی، دوباره یه تک زنجیره میزنم، این خونه رها، میرم داخل بعدی، دوباره یه تک زنجیره میزنم، این خونه رها، میرم داخل بعدی، دوباره یه تک زنجیره میزنم، این خونه رها، پایه بعدی، دوباره یه تک زنجیره، میرسم به این سر وی. اگه کار رو درست انجام داده باشین آخرش به اینجا ختم میشه و یه تک زنجیره. ببینید دوباره بعد از این یکی شدن 1 2 3 4 5 تا. دوباره میام اینجا پایه متوسط، 2 تا زنجیره و دوباره پایه متوسط، دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام قسمت وی بعدی، دوباره یه تک زنجیره میزنم، یه خونه رها، میام خونه بعدی.
دوباره تک زنجیره ادامه میدم تا دوباره برسم این قسمت. خب ببینید الان این سمت هم من 1 2 3 4 5 تا بافتم. دوباره تک زنجیرم رو زدم، این رها میشه. دوباره میام این قسمت به این شکل میگیرم، اینجا رو هم باز به همین حالت میگیرم. به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، این خونه رها، میرم پایه بعدی. به این شکل ادامه پیدا میکنه و کار به این حالت میشه. به انتهای رج 46 رسیدم. ببینید اینجا الان یه دونه رو رد میکنم، میام این قسمت به این شکل میگیرم به صورت نیمه، میام اینجا این یه دونه رو میگیرم به این شکل به صورت نیمه و بعد یکی میکنم و بعد میام این قسمت به دومین زنجیره بستم رو میزنم. میخوام رج 47 رو شروع بکنم. 1 2 3 4 5 تا از این تک زنجیرها دارم. پس میرم این داخل این فضای تک زنجیره یه بست میزنم، کارم رو از اینجا شروع میکنم، 3 تا زنجیره میزنم و میام داخل این تک پایه ها 2 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 و 5. ببینید به این شکل 1 2 3 4 5 تا دوتایی پایه بلند این قسمت بافتم. حالا به این قسمت وی رسیدم، میام اینجا یک پایه بلند میبافم، یه تک زنجیره و یک پایه بلند دیگه داخل همین وی، یه وی دیگه بافته میشه. حالا میام اینجا روی این تک زنجیره ها 2 تا پایه بلند میبافم که بشه 10 تا. 1 2 تا پایه بلند بعدی 2 2 تا پایه بلند بعدی 3 2 تا پایه بلند بعدی 4 و 2 تا پایه بلند بعدی 5. ببینید میام اینجا الان این قسمت این طرف و این طرفش باید کم بشه، پس به صورت نیمه میبافم و بعد کم میکنم. الان دوباره اینجا 1 2 3 بذارید اینجا رو ببافم که کامل مشخص شه. پس دوباره 2 تا پایه بلند، یه دونه، دومی 2 تا پایه، سومی، این چهارمی و این پنجمی. دوباره میام توی این فضای تک زنجیره ویم رو تشکیل میدم، یه پایه بلند تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره میام اینجا 2 تا 2 تا میبافم، این میشه دومی، سومی، چهارمی و این پنجمی. دوباره میرسم این قسمت اینجا هم که یکی شدن، پس میام این سمتش یه دونه نیمه، این سمت یه دونه نیمه و بعد یکی میکنم و به این ترتیب تا انتها ادامه میدم. خب به انتهای رج 47 رسیدم، میام روی سومین زنجیره بستم رو میزنم، این قسمت هم یکی کردم، یعنی در انتهای کار یکی شدن رو باید داشته باشیم. حالا میام در رج 48 یک زنجیره میزنم، میخوام روی این پایه های بلند ها برسم به این قسمت وی، پایه های متوسط ببافم.
و از پشت. پس میام به این شکل میگیرم، یک پای کوتاه و یه تک زنجیره میزنم معادل پای متوسط. میام روی تک تکشون، تک تک پایه ها، پایه بلند، پایه متوسط از پشت میبافم. به این شکل میگیرم و میبافم. به این حالت اینجا رو هم میبافم. حالا میرسم به این قسمت، میام اینجا به این شکل میگیرم و پای متوسطم رو میبافم. حالا میرسم این وسط، دوباره با حالت وی یک پای متوسط، یه تک زنجیره و دوباره یک پایه متوسط. دوباره میام از این قسمت میگیرم و پایه های متوسط رو به این حالت میبافم. ببینید این قسمت رو هم میبافم تا برسم اینجا بهتون نشون بدم دوباره ادامه کار. خب ببینید به این قسمت یکی شدن که رسیدیم نمیبافم، میام روی دوتا پایه های بلنده بعدی و به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره بافت رو انجام میدم. به این قسمت وی که رسیدم دوباره پایه متوسط، تک زنجیره پایه متوسط، دوباره اینجا رو میبافم. به این قسمت یکی شدن که رسیدیم کاری ندارم، میرم روی بقیه. خب من به انتهای رج رسیدم، میام روی اولین زنجیره به این شکل میگیرم و بستم رو میزنم. برای رج 49 من به اولی کاری ندارم، میام روی دومی به این شکل میگیرم، یه بست میزنم، یه تک زنجیره و حالا میخوام پایه های کوتاه ببافم. یک پایه، دو پایه. ما الان اینجا 11 تا پایه متوسط داریم، پس یه دونه از اینجا کم میکنیم، یه دونه و 2 تا هم از اینجا و 9 تا میبافیم. الان اینجا میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. الان یه دونه اینجا و یه دونه اینجا باید جا بذارم. میام 2 تا زنجیره میزنم. حالا داخل این وی یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. 2 تا زنجیره میزنم. حالا میخوایم اینجوری بیایم، یه دونه پایه رها، 2 تا پایه رها، میام روی سومی، یک پایه، 2 پایه، 3 پایه، 4 پایه کوتاه، 5 6 7 8 و 9. به این شکل یک پایه هم اینجا جا گذاشتم. حالا یک پایه هم از اینجا جا میذارم، میام 9 تای بعدی، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 2 تا جا میذارم، میام این وسط تک زنجیره، یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند میبافم. اینجا من 2 تا زنجیرم رو نزدم. وقتی میخوایم برسیم به این قسمت وی و این 2 تا پایه رو جا میذاریم،
دو تا پایه رو 2 تا زنجیره میزنم. حالا میام این قسمت، یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. پس فقط این قسمت وی که میخوایم ببافیم دو طرفش 2 تا زنجیره باید بزنیم. دوباره 2 تا زنجیرم رو که زدم میام یک پایه 2 پایه جا میذارم، میام 9 تا پایه کوتاه رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. اینجا یه دونه جا میذارم، اینجا هم یه دونه میام این قسمت و شروع میکنم به بافت پایه. 2 3 و ادامه میدم و کار به این حالت در میاد. به انتهای رج 49 رسیدم. ببینید اینجا 1 2 تا اینجا پایه جا گذاشته شد. میام روی اولین پایه به این شکل بس میزنم. حالا من اینجا 9 تا پایه دارم، روی 9 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. روی این 2 تا زنجیره هم 2 تا پایه کوتاه میبافم. حالا میرسم به این پایه اول، میام به این شکل میگیرم، پاپکورن میبافم. 1 پایه 2 پایه 3 پایه 4 و 5. میام میشمارم 1 2 3 4 5. میام از این قسمت به این شکل میگیرم و پاپکورن رو میبافم. یه تک زنجیره میزنم، میام رو پایه بعدی، دوباره پایه بلند میبافم 5 تا که پاپکورن ببافم. 1 2 3 4 و 5. به این شکل میگیرم و حالا 1 2 3 4 روی پنجمی به این شکل پاپکورنم رو اجرا میکنم. حالا میام روی این 2 زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره شروع میکنم به بافت 9 تا پایه‌ام. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. دوباره 9 تای این قسمت. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. دوباره روی 2 تا زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافم. روی اولین پایه 5 تا پایه بلند، پاپکورن، یه تک زنجیره. دوباره میام روی این قسمت 5 تا پایه بلند، پاپکورن و دوباره 2 تا پایه کوتاه و 9 تا، دوباره 9 تا و به همین شکل ادامه پیدا میکنه و کار به این شکل در میاد. به انتهای رج 50 رسیدم. ببینید همینجا میتونید دیگه بافت رو ادامه ندید، ولی من یه رج دیگه میبافم و این که شما این 2 تا پایه کوتاهی که این قسمت اضافه میکنید، پس اینجا میشه 11 تا. از این سمت هم دوباره 2 تا اضافه میکنید، اینجا هم میشه 11 تا. پس پایه کوتاهای ما از 2 طرف به 11 تا میرسه. من الان میام اتصالم رو میزنم، اینجا تک زنجیرمه، اینجا اتصال رو میزنم و در این رج آخر
یک پایه کوتاه روی تک تک پایه ها یک پایه می بافم. ببینید الان اینجا من باید 11 تا باشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. به این شکل میام روی این تک زنجیره وسط پاپ کورن 2 تا پایه بلند میزنم. 1 و 2. دوباره میام از اینجا روی اولین پایه کوتاه دوباره باید 11 تا ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. 12 میاد این قسمت میشه، یعنی 11 تای این. پس این 11 تا دوباره میام، این 11 تا دوباره میام اینجا 2 تا پایه بلند داخل این تک زنجیره، دوباره 11 تا 11 تا و اینجا دوباره 2 تا پایه بلند و در انتهای کار اتصالم رو برقرار میکنم و به این ترتیب بافت این رومیزی هم تمام شد.